سلام، من عرفان جمالزاده‌ام و تو این ویدیو میخوام نقد و بررسی قایق اینتکس سی‌هاک 3 رو براتون انجام بدم. با من باشید در ادامه ویدیو. سلام، امیدوارم خوب باشید. خب ما الان داریم میریم به سمت دریا. یه جاده خاکی رو من در پیش دارم که یه مقداری مسیرمون رو آفرودی تور میکنه، ولی خب حالا آروم آروم ما میریم تا یه 4-5 دقیقه دیگه نهایتا میرسیم به دریا. توی این حالا مدتی که تا برسیم به اونجا من یه سری توضیحاتی رو در مورد این قایق بدم و به صورت کلی کاری که داریم انجام میدیم. اول اصلا فقط بدونید که این اولین باری نیستش که من دارم این قایق رو باز میکنم، دفعه سومیه که میخوام بندازمش تو دریا. دفعه اول موفقیت آمیز بود، تست تنهایی رفتم تو آب و اتفاقا ویدیو هم گرفتم، منتها چون بارون گرفت وسطش دیگه اصلا ویدیوم خیلی چیز جالبی نشد، مجبور شدم برگردم. دفعه عملا بارون گرفت، برگردم. دفعه دوم با خانواده 3 نفری رفتیم که تجربیاتمو در رابطه با اینکه 3 نفری رفتیم تو آب میگم و الان دفعه سومه که دوباره تنهایی دارم میرم. خب قایقی که ما داریم میخوایم بریم سوارش بشیم اسمش از سی‌هاک 3 برند اینتکس. این که چرا اسمش سی‌هاک 3 هستش، این عدد 3 یعنی چی؟ یعنی که سری 3 نیست، یعنی که تحمل 3 نفر رو داره سوارش بشه، یا به عبارتی 360 کیلوگرم وزن. حالا اینکه آیا از پس این موضوع برمیاد یا نمیاد، خیلی یعنی تجربه من میگه که خیلی بستگی به این داره که توی چه آبی میخواید سوار اون قایق بشید. آره ما 3 نفری نشستیم توی دریا، هم نشستیم اتفاقا، منتهای مراتب هم یه ذره موجا بلند بود، موجی که میومد موج توی حالا هواشناسی زده بود 6 متر موج داریم ما تو دریا. هم موجای خیلی بلندی بود، همین که 3 نفر شاید وزن سنگینی برای اون قایق بود، هرچند 360 کیلوگرم نمیشد، ولی این شدش که چی میشد وقتی موج میومد قایق تحمل میکرد، رو آب میموند. خب موج میومد، موج که بلند بود این آب میریخت توی قایق. خب و این آب وقتی میریزه تو قایق شما بالاخره باید یا اینو خالی کنید به سرعت، و اگر سرعت خالی کردن شما از سرعت پر کردن خود دریا کمتر باشه در نتیجه خب قایق غرق میشه و موفقیت آمیز نمیتونه باشه این در واقع قایق سواریتون. بنابراین خیلی مهمه که شما بدونید که تو چه آبی با چند نفر. حالا من تقریبا توی همون شدت از موج تنهایی رفتم و این مشکلات رو تجربه نکردم، یعنی این موجه که میزد توی قایق نمیاد. حالا نمیدونم شاید به خاطر وزن کمتر قایق بالاتر بود، مثلا میتونست جلوی موجا رو بگه، چی بود و دقیقا نمیدونم، ولی وقتی به صورت کلی قایقتون سبکتر باشه این موج که میاد جای اینکه بخوره به تن قایق اینجوری و بریزه تو، این میاد و قایق شما میره روش، یعنی این موجه اینجوری میاد جای اینکه بریزه تو این میاد اینجوری ردش میکنه. این چیزیه که من تجربه کردم وقتی تنهایی بودم. پس این که میگن آقا 360 کیلوگرم، آره چرا نشه، جاش هم داره، یعنی قشنگ شما میتونید 5 تا 6 تا بچه کوچولو موچولو رو هم توش جا بدی و خودت به عنوان یه بزرگسال بشینی پارو بزنی برین عشق کنید. ولی مهمه که تو چه آبی این قایقو تو دریا میندازین، یعنی مثلا توی این سدای طبیعی که هستن، حالا ما همینجا تو گیلان یه جایی داریم بهش میگیم سد سقالکسا، توی مثلا جاهایی مثل این سد سقالکسا رو اینا شما میتونید خیلی راحت بدون مشکل برید و واقعا هم لذتشو ببرید. ولی اگر توی دریا میخواید اینو ببینید خیلی مهمه که موج چی باشه. حالا برای اینکه یه راهنمایی خیلی خوب بهتون بکنم، من این دوربین رو یه ذره بیام اینور، برای اینکه یه راهنمایی خیلی خوب بهتون بدم شما سرچ کنید اون منطقه‌ای که میخواید قایقتون رو تو دریا بندازید، سرچ کنید که وضعیت دریا مثلا اون شهری که هستید، حالا مثلا انزلی، کیاشهر، نمیدونم هر جایی که هستید، یه سایتی هست اصلا اسمش هم نمیدونم، حالا لینکش رو میذارم. اون سایت میاد یه مزیتی که داره
طول موج رو میزنه چند متره و وقتی که طول موج 0.2 متر بود یعنی اوکیه، میتونید برید تو دریا. اگر از 0.2 بیشتر بود، مثلا تا 0.3 بود 0.4 بود، میتونید برید، ریسکیه. 0.6 اگر به بالا بود به هیچ وجه نرید، به هیچ وجه نرید، چون عملا اصلا کاری از کار پیش نمیره، فقط خاطر تلخ براتون میمونه اگر زنده بمونید. اگر زنده نمونید که اصلا دیگه هیچ خاطره ای هم حتی نمیمونه. یا ابوالفضل موج سهمگین، یا ابوالفضل موج سهمگین. بنابراین آقا در نظر داشته باشید که پس این قایق برای هر آبی نیست. ریسک نکنید تو هر آبی بندازیدش، به هیچ وجه این ریسک رو نکنید که توی هر آبی بندازیدش، واقعا نکنید این کارو. حالا من از موجم فیلم میگیرم طبیعتا برسم، شما میبینید که چه جور موجی، چه دریایی در چه سطحی اوکیه. من صبح یه بار رفتم دریا رو دیدم، به نظرم اوکی اومد. الان بر بار دوم دارم میرم سمتش، هم ساعت 12:30 ظهره. آره الان هم چون تقریبا خوردیم به تعطیلات وسط خرداد، اینجا پر مسافره، یعنی مسافر همینجور ریخته و مثلا اینکه وسط فیلم برداری 4 نفر حالا بیان بپرسن آقا قایق چیه و فلان و اینا، هم مثلا دور از ذهن نیست، خیلی ها ممکنه بیان بپرسن، ولی ما کاری به اونا نداریم، ما کار خودمونو میکنیم. ولی خب به نظر میاد که امروز خیلی شلوغ هم باشه دریا. آقا این از این توضیحاتی که من دادم، چیز دیگه ای نمیمونه. خود قایق هم اینجا این پشته که حالا البته معلوم نیست، بعد کامل توضیح میدم. برسیم کنار دریا، همه رو دارم باز میکنم، قشنگ همه چی رو براتون توضیح میدم چی به چیه. آقا من رسیدم دریا ولی به شدت شلوغه، یعنی در حد اینکه یه لحظه، جایی که الان من میتونم، تنها جایی که گیر آوردم همینجاست، یعنی دو طرفم حالا ماشینه و من برای باد کردن این قایق نیاز دارم که کنار ماشینم بادش کنم، چون پاوربانکمو جا گذاشتم و باید از فندکی ماشین استفاده کنم برای شارژ کردنش. یه ذره کارمو سخت میکنه. حالا ببینیم چی کارش میتونیم بکنیم. من یه جایی الان پیدا کردم که این دوتا برادر ما خیلی عاشقانه کنار هم نشستن و این طرفم، یعنی یه جای فکر کنم بهترین جاییه که توی این وضعیت بتونم گیر بیارم. اون ور پشت ماشین اون سمت میرم، شروع میکنم قایق رو باد کردن، چون ببینن همه میان سوال محال میپرسن، من واقعا اعصاب حوصله توضیح دادن ندارم. واسه همین فکر کنم اینجا بهترین جاست واسه اینکه قایق به شدت مسافر ریخته. یعنی همجوری الان من یه عددی بندازم، یه 400 نفری هستن اینجا. اینه که کار سختی واقعا در پیش دارم، ولی حالا بریم ببینیم چی میشه. خب اول از همه من بگم که من قایق رو با چی باد میکنم. من قایق رو با این باد میکنم. این پمپ با خود قایق نمیاد، خود قایق یه پمپ دستی داره، ولی شما میتونید اینا رو بخرید با یه پاور بانک یا با چه میدونم با فندکی ماشین هم کار میکنه. من یعنی الان اینو به این وصل کنم، اجازه بده، به این که وصلش کنم شروع میکنه باد کردن و از این هم برای باد کردن، هم برای باد کردن و هم برای خالی کردن هم میتونه استفاده. یعنی به این قسمتش وصل باشه باد میکنه، به این ورش وصل باشه این چیزاش تبدیلای، حالا نمیدونم چی بهش میشه گفت، از این ور به این ور وصل کنی خالی میکنه، به این ور وصل کنی پر میکنه. الان ما میخوایم این قایق رو باد کنیم. قبل از هر چیزی این بالشتکاشو من خودم خونه باد کردم. آقا این قایق ما همینجا بازش میکنیم. آقا یه نکته‌ای که باید بدونید اینه که این پمپ برقی که ما داریم تا حد خیلی مطلوب و خوبی باد میکنه این قایقو، ولی از یه جایی به بعد زورش نمیرسه. یعنی که فشار داخل قایق انقدر زیاده که شما حتما باید ادامهش رو با پمپ دستی باد کنید. یعنی تا یه جای مطلوبی میره، نه که نره، ولی کامل و درست انجام نمیده. من یه توضیحی به شما بدم حالا. خب ببین، اینجا ما یه مخزن داریم برای پر کردن لایه بیرونی، یه مخزن اینجا داریم برای ورودی هوا و ورودی خروجی هوا لایه
داخلی و این کفی هم که با این باد میکنیم. پس در واقع 3 تا مخزن داریم برای پر کردن هوا. این درای چیزش هم خیلی جالبه، 2 تیکن، یعنی میخواین باد کنید این تیکه اولش بسته باشه، در دوم برای اینه که این پمپ فقط ورودی هوا بده. خالیش میخواید بکنید این دوم رو وا میکنید، اینو وا میکنید در واقع و باد به سرعت خالی میشه از تو قایق و بعد شروع کنید تا کردن. نیاز به هیچ کار خاصی نداره، همینو وا کنید، فقط این یکی رو باید با خروجی پمپ بادش رو خالی کنید. خب ما الان قایقمون کامل باد شده. اگر دقت کنید من گفته بودم که اون پمپ برقی ما توانشون نداره که این قایق رو کامل باد کنه. خود این قایق خطکش همراهش داره که برای اینه که شما بفهمید که به اندازه این قایق رو باد کردی یا نه. اینجا ما اینو میذاریم، میبینیم که یه ذره باز باد بیشتر لازم داره این قایق. اینجا هم بذاریم میبینیم همینقدر. ما با همین پمپ دستیش سعی میکنیم که بادش کنیم. من اینو اینجا نگه میدارم با دست، بریم باد بزنیم چی میشه. خب همینقدری که الان من با این تلمبه باد زدم همینقدر کافیه واسه، یعنی بخش اصلی کار رو اون چیزا انجام میده. الان اینجا اگر نگاه کنید میبینید که این قشنگ به اندازه این نمیذاره، بذار قشنگ به اندازه همون مقداری که روی خط کشه زده باد شد. خب اینو ما میکنیم، درچه دومش رو که فقط برای باد چیز با همین هم میتونیم پایینی رو هم قشنگ سفت کنیم و بریم سراغ این یکی مخزن. خب این هم الان باد زدیم کامل و کجا رفت؟ خب این هم دقیقا برابر با اون. خب یه بار دیگه نگاه کنیم، اینو میکنیم، اینو میذاریم اینجا سفت میبندیم. خب یه ذره در مورد چیزایی که این قایق داره و چیزایی که خودتون میتونید بهش اضافه کنید و ببرید تا تجربه بهتری داشته باشید صحبت میکنم. اول از همه این کیف این خیلی چیز کاربردیه. یه کیفیه که من الان این خطکش متکشش هم تو هم میندازم. چیزای الکترونیکی که میخواید با خودتون ببرید، مثل موبایل، مثل سویچ ماشین، هر چیزی که بهتره که آب بهش نخوره، اونا رو میتونید توی این کیف بندازید. کیف ضد آب، اینجا نخ داره که به این نخا میتونید گره بزنید، به جا داره که با این نخا میتونید به این جا گره بزنیدش که بالا بمونه. 2 تا پارو داره، 2 تا صندلی نشیمنگاه داره که من به عنوان پشتی ازش استفاده کردم، یعنی روش نمیشستم، بهش تکیه میدادم. پاروهاش هم که اینجوری مثل لوله جاروبرقی جدا میشن، تیکه تیکه میشن و هم وصل میشن. یه چیزی به این شکل داره که در واقع وقتی پارو رو میخواید بندازید این باعث میشه که پارو در نره، میمونه همجا، پاروتون رو نگه میداره و من جفت اینا رو میتونم تو همین حین بندازم به این شکل. اینجا متاسفانه همونجور که گفتم مسافر خیلی ریخته، آهنگای چرت و پرت میذارن دیگه، ما هم کارش نمیتونیم بکنیم متاسف. خب به این شکل این وصل میشه. اونوری هم بخوام بهتون نشون بدم همینطوریه دقیقاً. خب مسافرهای خوشحال رو داریم در بک‌گراند که دارن شادی میکنن، دمشون هم گرم. فقط اگر موزیکاشون رو با ما هماهنگ میکردن خیلی خوشحالمون میکردن که متاسفانه نمیکنن این کارو. پس یه بار دیگه اینو در نظر داشته باشید، این و این میاد مثل لوله جاروبرقی، جا خورد تموم. من اون سری اینجا داشتم قایق سواری میکردم، یه بنده خدایی برش اومد و من گفت تو داری برعکس پارو میزنی.
گفتم یعنی چی برعکس دارم بارو میزنم؟ گفت تو باید این ور بشی. منظورش این بود که تو باید این ور بشی نه اینکه اون ور بشی. من ته قایق میشستم پارو میزنم، تو میگفت این ور باید بشین و پارو بزنی که تو رو ببره اون ور، نه که اون ور بشینی پارو بزنی تو رو ببره این ور. خب حالا میتونم این سری اونجوریشو امتحان کنم، نمیدونم واقعا فرقی میکنه یا نه. این دستمال قضیه، این دستمال هم الان بهتون میگم چیه. این کیف، حالا این کیفا رو همه جا میفروشن، یه کیفای برزنتیه که ضد آبه. یه دونه از اینا میتونید داشته باشین، وسیله‌های مهمی که میخواین مازاد بر اونی که اونجا هست. اگر اسپیکری میارید چی، حالا این اسپیکر من که ضد آبه، ولی چیزایی که میخواید خیس نشه تو اینا هم میتونید بندازید. من حالا تو این آب و این جور چیزا ریختم، هایپ و فلان. این دستمال هم قضیهش اینه که بالاخره آب میریزه تو قایق، شما با این میتونید بلافاصله خشک کنید، آبو بگیرید و ببرید بیرون بچلونید. خب قبل از اینکه اصلا ما حرکت کنیم بذارید من یه ذره در مورد این دریا بهتون بگم. آقا این دریا خیلی الان نسبتا موجش مثل همون دیروزیه که خیلی موفقیت آمیز نبود، یعنی اون 60 سانت موجش. ولی خب خبر خوب اینه که همین اولاشه، یعنی مثلا 20 متر اوله که موج داره و اگر اونو رد بتونیم موفقیت آمیز رد کنیم دیگه چالنجی نخواهیم داشت و میتونیم در واقع رد شیم. حالا بریم تست کنیم ببینیم چی میشه. ماشین رو قفل میکنم، اینو میندازم اینجا. آقا خیلی مسافر ریخته واقعا. بهنام بانی کی گوش میده واقعا؟ میتونیم الان حرکت کنیم بریم سمت دریا. خب بهنام بانی داریم نزدیک میشیم. خب الان قایق ما روی آبه و تا اینجا که همه چیز سیفه، فقط به جز اینکه خودم دارم خیس میشم. یه ذره باز این موج سنگینی بود. موجای سنگین رو واقعا باید جا خالی داد. حالا چجوری شو خیلی نمیدونم. من تقریبا الان تا زانو تو آبم. اوکی الان وقتشه که بیام تو. سوار شدن یه ذره سخته تو عمق کم. من برعکس همیشه سوار میشم ولی اینجا نمیدونم چیکار کنم. اوکی آقا ما نشست. اوکی داریم از بهنام بانی دور میشیم خوشبختانه. خب آقا ما الان رسما تو آبیم. آفرین. یه دقیقا همون 30 متری که گفتم خطریه فاصله گرفتیم. اصلا نذارید پهلو قایق به سمت موج باشه، خیلی خطرناکه.
یه شاتل داره میاد و این شاتل با سرعت رد میکنه و این ممکنه یه موج خیلی خطری بسازه واسه ما. بله. اوکی. من خودم من بچه موج شکنم داداش، چی فکر کردی؟ شت. من چرا نصفه میافتم؟ اوه اوه اوه، آب داره میاد. خیلی بد آب اومد. ما هرچی جلوتر بریم کمتر واقعا. ساحل رو که رد میکنید نصف مشکلاتتون حل میشه. یه ذره از ساحل که میاد جلو واقعا یه منطقی شکل میگیره. خیلی قسمت جالبش اینه که وقتی از ساحل که یه مقداری دور میشید دیگه صدای مردم نمیاد، صدای بهنامبانی نمیاد و چون حالا من پشتم به ساحله نمیفهمم چقدر دور شدم. بله قشنگ دور شدم، عالیه. این قسمتش که صدای بهنامبانی دیگه نمیاد متوجه میشید که به اندازه کافی دور شدید از ساحل. حالا من منتظرم یه مقداری فاصله بیشتری بگیرم که دیگه به راحتی نتونه برگردونتم سمت ساحل، که بعد این آبی که این کف ریخته رو قشنگ بتونم خارج کنم، به شما یه مقدار توضیحات بیشتر بدم. خب آقا ما چه آبی داریم؟ واقعا چنین چیزی رو لازم دارید، فکر نکنید که نه نیاز نمیشه و فلان و اینا. قطعا نیازتون میشه. خب من دوباره یه ذره پارو بزنم چون این چیز و ما رو دوباره داره میاره تو جایی که موجه خطرناک داره. خب حدودا ساعت 1 بود که ما اومدیم روی آب و الان ساعت 1:54 است که همچنان روی آب هستیم. ببینید اون ساحل، اون موجای اولش که وقتی به شما میخوره اون موجا میان توی قایق، ممکنه بزنن و اون موجا شدید رو میبینیم و از یه جای به بعد دیگه اون موجا رو ما نداریم. یعنی اگر ما بتونیم اون تیکه رو رد کنیم، موجای بعد یه مثلا اینا رو کنیم که میان، اینا یه پیوستگی خاصی دارن و قایق اینجوری میاد بالا میره پایین، میاد بالا میره پایین، میاد بالا میره پایین. یعنی که سوار میشه روی این موجا و اصلا اینطوری نیستش که مثلا به که آقا الان این آبا میان تو و فلان و اینا. نه، همون موجای اوله که یه ذره چیز میکنه، یه ذره خطرناکه. الان هم ارتفاع موجای دریاست اولوش حالا 20 تا 50 سانت باید باشن. یعنی موجای این الان خیلی موج سنگینی بود که دیدین چجوری قایق روش بازی کرد و اصلا یه چیکه آب هم نریخت. آره موجای نسبتاً کمی نیستن
و موجای سنگین، ولی خب منم الان توی قایق رو دیگه خشک کردم، یعنی به جز این چکه هایی که حالا میبینین، چون من قشنگ اینجا آب داره، تو آب نشسته بودم اون اول اونا رو کامل یا خدا این اگر از این موج ما تونستیم رد شیم دیگه بقیه واقعا هیچی نیستن. آقا ما رفتیم تو آب با این قایق سیاه که این تکس 3. بعد خب دیدید یه صحنه‌ای رو براتون گذاشتم، دیدید. به صورت کلی بخوام تعریف کنم که این قایق چطور بود و اینا، حالا توی آب متاسفانه خیلی امکان این که در مورد صحبت کنیم وجود نداشت، به خاطر اینکه هر لحظه‌اش چالش برانگیز و اینطوری داشت میشد که به نوع خودت باید برای بقا تلاش میکردی در اون لحظه. ولی که حالا گذشته از شوخی، ببینید میشه گفتش که میشه گفت این جلوی دریا که موج داره تو این محدوده، اگر بخواید تو این محدوده بمونید 100% آب وارد قایقتون میشه. اما این محدوده رو رد کنید، برید اونورا، برید اون جاهایی که دیگه به نظر آرومتره و موج کمتری داره. نه که اونجا موج نداشته باشه، موج هست، اینجوری خروشان نمیشه اونجا. خب ویدیوها دیدید فکر کنم لحظه‌ای توی قایق، حالا اینجا هم میتونم بذارم که موج میومد میخورد به تنه به تنه قایق، اگر میخورد برمیگشت توی قایق و خیس میکرد. ولی اگر اون سمت باشه موجا میان اینجوری از زیرش رد میشن. یعنی دقیقا هم اتفاقی که اول ویدیو تو ماشین بودم توضیح دادم که همچین رویدادی اتفاق میفته. اما اگر به صورت کلی بخوایم بگیم که آیا قابل استفاده است این قایق یا نه، یکی این که من به عنوان یک موجودی که زنده است و 3 بار تا الان از این قایق استفاده کرده، خودم گواه برای این هستم که میشه استفاده کرد. به شدت فان و خفنه، به شدت هیجان انگیزه، تجربه خیلی خیلی عالی و خصوصا تو دفعات اول استفاده براتون برمقام میاره. فکر میکنم که اگر یک بار امتحانش کنید از اینطوری میشه که دلتون میخواد بازم امتحانش کنید و یه تجربه‌ایه که واقعا خیلی خیلی جالب میتونه باشه. یعنی وقتی تستش میکنید حتما دوست دارید بازم تستش کنید. از نظر پایداری و استیبیلیتی که بگیم آیا تضمینی هستش که باهاش میریم تو آب زنده برگردیم، یا حداقل قایقمون زنده برگشتن یه بحثه، که قایقمون بر نگرده وسایلامون مثلا خیس نشه یا مثلا چیزی با خودمون ببریم نسوزه فلان اینا. ببینید اول از همه که بهتون بگم که سعی کنید تا جای ممکن، تا حد ممکن سعی کنید که این قایق رو توی دریا و آبای خروشان استفاده نکنید. یعنی وقتی میبریدش توی دریا خود به خود یه ریسک بزرگی دارید میکنید. خب یه سری نکات امنیتی هستش که ایمنی هستش در واقع که اگر رعایتش کنید خیلی به نفعتون میشه. یکی اینه که جلیقه نجات داشته باشید حتما، که اگر 1% یعنی طرف رو همین قایقای نرمالش هم که میشینه این حالت جلیقه نجات رو داره میذاره دیگه. اینکه بادیه و خلاصه خود به خود یه سری چیزا همجوری تیکش برداشته میشه. بنابراین حتما جلیقه نجات داشته باشید. جلیقه نجات حتما داشته باشید. وزنی که در واقع سوار قایق میکنید رو رعایت کنید، بیشتر از یه حدی نشینید. سعی کنید ترجیحاً تنهایی یا 2 نفره برید تو قایق. 3 زیاده براش، من 3 رو تست کردم نتیجه جالبی نداشته. عرض کنم خدمتتون که دیگه چی دیگه، این که تا جای ممکن سعی کنید لوازم الکترونیکی نبرید. حالا من به خاطر اینکه میخواستم توش تولید محتوا کنم ناچار بودم که ببرم و اینا در شرایط عادی اگر بخوام برم گوشی هم نمیبرم. نهایتا یه دونه از این گوشی نوکیا معمولی ها با خودم ببرم که بخوام اتفاق بیفته، حادثه افتاد، بتونم باهاش تماس بگیرم، به کسی اطلاع بدم. و یعنی عکس و فیلممو به اندازه کافی یه بار گرفتم روش و دیگه نیاز به تولید محتوا ندارم روش. واسه همین از دفعات بعدی قطعا گوشی نخواهم برد مگر در شرایط خاصی، حالا ببینم آب خیلی آرومه و اینا. پس میگم این قسمت‌های دریا، قسمت‌های جلوی دریا که موج خروشانه،
خطرناکه، آب میریزه تو قایقتون. حتما این دستمال حوله‌ای ها رو اینا رو یکی دو تا با خودتون داشته باشید. سعی کنید آبا رو با اینا جذب کنید و ای بیارید بیرون بچلونید. کیف‌های ضد آب با خودتون حتما داشته باشید که اگر لوازم مهمی همراهتونه بتونید در واقع با اونا از وسایلتون محافظت کنید. هرچند که خودش یه سیف بگ داره که واقعا هم خوبه. یه جا اوضاع خیلی خطری شد، یه لحظه تو آب بودم، سری میکروفون و گوشی همه چی رو انداختم توش، بستم و خب واقعا یه چکه آبم داخلش نرفت و این واقعا خیلی حیرت انگیز و جذابش کرد. این از این و تا اینجا این توضیحات دادم. فکر میکنم که کامل توضیح داده باشم همه چی و باز اگر نکته‌ای باشه می نویسم تو دیسکریپشن این ویدیو و همین. هر سوالی داشتید، هر چیزی خواستید بپرسید، بهتون میگم و همین. مراقب خودتون باشید.